بله. یا توانا بود ارکی دانا بود ز دانش دل پیر برنا بود. آزانا دلایی آبخوندی خدای پنامه گران و قدرمن دوستانو سلام علیکم هیله چرا خوشحال هوارامسی او دنن رازیده بوهن راناده په اخبارونه دیر خیرغلاست زه مریم اسماعیل ارسلایم او دا اخبارونه تاسته دی آریانا افغانستان دی نریوالی شبکیز خبرنده کام خدای دی وکری چه دی نن رازیده بوهن راناده اخبارونه معلومات هم ستاسو استفاده و رسیگی بینندگان عزیز و ارجمند برنامه دانش رو شناهی است با آرزوی صحت و سلامت شما برنامه امروز را آغاز می کنیم. امیدوارم شاد و صحتمند باشین و هفته خوش و پرثمره را در هر گوشه و کنار جهان که هستین با عزیزانتان و آرامش و خوشی سپری کرده باشین و باز هم خوشحال هستم که یک بار دیگر در برابر شما عزیزان قرار دارم و میپردازیم به محتویات برنامه امروز که برنامه امروز ما البته آخرین برنامه ما در مورد انتخابات امسال است که یک انتخابات بسیار تاریخی در نه تنها برای ایالات متحده امریکا بلکه قسمی که در گذشته هم گفتیم برای سراسر جهان یک انتخابات فوق‌العاده تاریخی است و اثر و نتیجهش بالای همه در تمام ممالک جهان مخصوصا بالای ما افغانا و وطن ما با پالیسی های وطن ما و همه چیز نتیجه انتخابات تاثیرات عمیق و مهم را داره. از این لحاظ مهم است که ما افغان ها باید که آگاهانه از حق شهروندی خود استفاده کنیم و قسم رای بدهیم که تنها به خاطر اقتصاد آینده شخصی خود فکر نکنیم بلکه به همه بیندیشی ما فکر کنیم و یک بسیار ضرور است و آخرین بار است که تا 4 سال آینده در این مورد ما صحبت میکنیم و امیدوار هستم که لحظات آخره که هنوز هم هموطنان ما به پای صندوق های رای دادن نرفتن لطف کنن برون و این کار کنن به خاطر که یک مسئولیت بسیار مهم شهروندیشان است. ما این حق و حقوق را که داریم باید از او استفاده کنیم و بسیار آگاهانه باید راه بدیم. و در برنامه امروز 3 مهمان بسیار گرامی و عزیز و عالی قدر دارم با خود که بسیار خوش هستم با ما هستن و به معرفی مختصرشان میپردازم. البته دکتر صاحب نادیه جان هاشمی که اصلا ضرورت و معرفی ندارن چون اکثریت افغانای عزیز ما با ایشان آشنایی دارن ولی باز هم یک معرفی مختصرشان میپردازم. دکتر هاشمی که متخصص اطفال هستند و همچنان یک داستان نویس پرفروش برای کتاب‌های برای بزرگسالان و اطفال و مدافع زنان و کودکان و عضو کمیسیون بهداشت صحت در کانتی مونتگومری هستند و همچنان عضو شورای زنان افغانستان در ایالات متحده امریکا و همچنان عضو هیئت مدیره آموزش برای دختران به نام ارگانیزیشن به نام سحر و آشیانه و کلیان که علوم انسانی را در رهبری ادغام می‌دهد میباشد. دکتر هاشمی در سال 2018 نامزد کنگره امریکا در شهر مریلند بودند که در یک گروه بسیار بزرگ به درجه 3 آمدند و همچنان یک مادر بسیار فعال و موفق هستند. دکتر نادیه هاشمی و همسرشان با 4 فرزندشان در مریلند به سر میبرند
و ناول و یا رمان چهارم دکتر هاشمی در ماه مارچ سال آینده در بازار عرضه میشه. داستانی که در اپریل 1978 در کابل آغاز میشه، کودتایی که ده‌ها درگیری کرد که درگیری را برای افغانستان ایجاد کرده. در این مورد کتابشان است که کتاب بسیار جالب و خواندنی می باشه که امیدوار هستیم که این وقتی کتاب عرضه شود به دست ما بیاد و از کتابشان به خوانش بگیریم. و میمان بعدی ما فرشته جان طیب هستند که فرشته جان هم مدیر عامل خدمات ترجمه و یا Managing Director of FT Translation Services هستند. فرشته جان در حال حاضر رهبری پروگرام رفیوجی اینترونشنیست را در Cornerstone Family and Marriage Intervention به عهده دارد و همچنان فرشته جان جلسات اینترونشن و یا مداخلت های مثبت را با کلاینت ها یا مشتریان خود که مبتلا به خشم عصبی به خاطر پست تروماتیک استرس دیسوردر هستند رهبری می کنند و همچنین یک تیمی را که ورکشاپ های سلامتی برای پناهندگان نوجوان و بزرگسال می کنند بررسی می کنند. و فرشته جان درجه بچلر دیگری در رشته پولیتیکال ساینس و علوم سیاسی و تکنولوژی از هانتر کالج در شهر نیویورک اخذ کردند. و میمونه بعدی ما که چهره تازه تری هستند براتان که اونا همه چهره شناخته شده هستند و در برنامه ما هم 2 هفته قبل البته تشریف آوردن و استقبال خوب از ایشان به عمل آمد. آقای حارس ترین که مشاور ارشد سیاست در دفتر حقوقی مدنی وزارت امنیت داخلی هستند و یا که سینیر پالیسی ادوایزر در هوملند سکیوریتی دپارتمنت و آقای ترین بیش از 30 مقاله های پالیسی در موضوعات مثل امنیت ملی، حقوق شهروندی، آزادی های مدنی، آزادی مذهبی، مهاجرت و مشارکت مدنی تهیه کرده است. آقای ترین به طور مرتب در برنامه‌های خبری تلویزیونی از جمله فاکس نیوز، MSNBC، CNN و BBC حضور داشته و در نشرات ملی و بین المللی مانند روزنامه‌های واشنگتن، لس آنجلس تایمز، کریستین ساینس مانیتور و الجزیره به طور مرتب می‌نویسند. و آقای اوباما رئیس جمهور اسبق ایالات متحده امریکا چندین بار به طور خاص با آقای ترین در مورد سیاست‌های مربوطه به امنیت ملی، خشونت ایدئولوژیکی و در مورد جامعه مسلمانان در امریکا و تحولات مدنی صحبت‌هایی داشتند و بعد علاوه این همه آقای ترین یک نویسنده خوب هم هستند و Intro to Muslim America یا معرفت با امریکای مسلمان یکی از کتاب‌هایشان است که نوشتن و همچنان با نویسندگان دیگری هم مشترکاً در موضوعات مختلف نوشتن و ما بسیار خوشحال هستم که این 3 مهمان عزیز و گرانقدر امروز با ما هستند و آل مهمانای عزیز خوش آمدید میگیم. سلام به همتان، خوش آمدین، خوشحال هستم که با ما هستین. ولی دکتر صاحب هاشمی سلام به شما، بسیار خوش آمدین. اگر در اول میخوایم که هر مهمان ما صحبت کنن، میخوایم که با بیننده ها صحبت داشته باشین، بفرمایید. سلام علیکم مریم جان، بسیار خوش هستم که پس آمدیم با پروگرامتان که همراهتان صحبت کنم و چون این موضوع بسیار مهم است برای کل ما، برای کل افغان‌ها که در امریکا هستن. راستی یک جای افتخار است که آمدیم و همراه شما و همراه همه دوستان صحبت میکنیم امروز. بسیار تشکر از لطفتان. آقای حارس ترین سلام به شما. سلام علیکم مریم جان، بسیار زیاد تشکر. سلام برای شما و بینندگان عزیزتان تقدیم میکنم و مثل که دکتر صاحب نادی جان گفتن، این امسال الکشن امسال بسیار برای ما و برای کمیونیتی ما و برای امریکا و برای افغانستان بسیار مهم است و شما بسیار تشکر میکنم که شما پروگرام 3 یا 4 است که برای بینندگان عزیز شما تقدیم کردین و خواهش میکنم که امروز هم حتما که شما درباره این موضوعات بسیار مهم گپ بزنیم و جلسات خوب داشته باشیم. تشکر، لطف میکنیم و حالا میریم به فرشته جان طیب. فرشته جان خوش آمدین، بفرمایید.
تشکر. سلام مریم جان و یک جهان سپاس از این افتخاری که شما ما را در برنامه خود امروز آوردین و همچنان برای بینندگان گرامی شما. بسیار زیاد خوش هستیم که شما یک شانس برای ما دادین، آخرین شانس که 2 روز بخیر مانده به انتخابات، که ما صدای خود بلند کنیم و مسئولیت بسیار کلان داریم که باید از انجام بدیم و امیدوار هستم که ما به خیر موفق شویم. بسیار تشکر. خب فرشته جان، چون شما را با خود دارم، سوال اول من از شماست. اگر لطف کنین بگوین که دلیلی که چرا ما باید از نگاه مدنی چرا ما باید حصه بگیریم، دلیلش چی است؟ دلایلش چرا نه؟ از دفعه تشکر. اول از این خب میخواستم که برای بینندگان بگویم که کمیونیتی انگیجمنت که هسته و سیویک انگیجمنت که هسته دو بخش داره. بخش سیاسی دارن، بخش غیر سیاسی دارن. بله. و شدن نمیتونه که تنها آدم رای خود بده در 3 نوامبر یا پیش از او و اینمی وظیفه ما خلاص شد. civic engagement از این که زیادتر است. به نظر ما و برای هر انسان نظرش فرق میکنه راجع به از این موضوع. به نظر خودم خاص فکر میکنم که ما باید است یک راه بسازیم که یک جای شویم و نیت ما است که یک تغییرات بیاریم. چی باشه در شهری که زندگی میکنیم، چی باشه که در رئیس جمهور باشه یا در شهروالی ما باشه یا در کنسول ما باشه، ما نیت ما اینمی است که باید از تغییرات بیاریم و چندین راه داره. مثلا یگان نفر پیش من میاد میگه که من کار میکنم، ما وقت ندارم که این کارهایی که شما انجام میدین ما بدم. هر کس وظیفهش علیحده میباشه و بسیاری چیزاست که آدم کوچک کاراست که آدم میتونه کنه که بسیار یک تغییرات کلان میاره. طور مثال آدم در یک هایوی باشه، در موتر می باشه، در سرک سراخ می باشه، آدم میتونه که یک خط نوشته کنه. این خط که نوشته میکنی برای کنسول خود میگی که در اینی هایوی اینی مشکلات است و هر شهر یک بودجه داره. از او بودجه او پیسه میگیرن، استفاده میکنن. همه اگه صدای خود بلند نکنیم اونا خبر نمیشن و پیشرفت نمیشن. و همچنان اگر یک شاگرد فاکولته باشه و ببینه که تویشنش یا پیسه که میته ماهانه یا سالانه او بسیار بلند رفته، او میتونه که یک کاری که شما فکر کنین که کوچک است بسیار یک کار کلان است که تماس بگیره امرای ادمنستریشن از او فاکولته، خط نوشته کنه و بتونه که بگویه مشکلات خود پیش کنه و بتونه که یک تغییرات و یک civic engagement هم گفته میشه. آخرین چیزی که میخواستم بگویم راجع به ازی که خیلی مهم است و همگی ما هیچ کس در این باره در این بخش بانه نداره، سوشال میدیا است. سوشال میدیا بسیار قدرت داره. هیچ کسی نیست که بگویه که من سمارت فون ندارم یا فیسبوک ندارم، اینستاگرام ندارم، تویتر ندارم. این طولای خیلی خیلی قوی است که میتونه که دموکراسی ما را پروموت بکنه و پیش ببره. مثلا اینقدر تویتر یک کار آسان است که میتونی برای رئیس جمهور یک توییت رای کنی و میتونی که مشکلات خود بر از اون نشان بدی و این یک چیز به نظر من بسیار مهم است. و اگه شما ریسرچ ببینین راجع به سوشال میدیا میبینین که در هر پستی که یک نفر جور میکنه راجع به انتخابات یا راجع به یک کاندید، چندین نفر رو میبینه، چندین نفر کامنت میکنه، چندین نفر پست میکنه. باز این یک مشوره کلان واز میشه، صحبت بین مردم جور میشه و صدای مردم بلند میشه و امیدوار هستم که اینمی نیت داریم که هر کدام ما امو مسلکی که خواندیم یا استعداد که داریم امو رقم پیش ببریم civic engagement خدا. بسیار خوب، بسیار تشکر از لطفتان فرشته جان عزیز. با حالا میریم با دکتر سب نادیه جان هاشمی. دکتر هاشمی اگر شما لطف کنین بگوین که چرا رای دادن مهم است، اهمیتش چی است؟ Why voting matters? Absolutely. So, as Farishta John was just outlining the many ways that people can become civically engaged
And then all of those are, of course, in line with then ultimately the ultimate civic engagement is voting. And that's what we're talking about. That's happening this year for the presidential election. But, you know, we don't have to wait another 4 years to have this discussion again, because in 2 years we will be having elections that are midterm elections. And those are going to be exceptionally important as well. So the reasons that people are voting, and we should probably start by talking about how many people vote, which is some mind-boggling numbers. In the United States, traditionally, what we've seen historically is that less than 50%, کمتر از 50% کسایی که میتونن رای بدن رای میدادن پیش از سال 2016. So when we see 2016 and before, the percentage of people voting was below 50%. We're seeing a jump in that in the 2018. So something happened in 2016 that really woke up many Americans and has caused an increase in voting. Why? Because so many people realized that by one vote, they may have made a difference. 2 votes, by encouraging their families to vote. In the last 20 years, we've actually had about 12 elections that have been decided by a few votes or have been tied. That's a very large number that demonstrates that exactly every single vote can count. And if we remember the Al Gore election and how many, about 500 and something votes, really made a huge difference in that election as well. So we're seeing now more than 50% of the population, when they look at the demographics, many more people in each of the demographics is voting, especially in the minorities. So there are some issues that people are realizing our voices were not heard. Young people in particular have the most to gain when it comes to an election because they're young. They have many, many years of their lives that are going to be impacted by the representatives and by the policies that are laid out. And so we are finally now seeing an increase in the number of young people who are coming out to vote. And I'm very, very hopeful that the numbers that we see from 2020 are going to really impress us and show a very steep increase. Voting is so difficult. Mariam John, our people should know very well how precious the vote is. If we look at what's been happening in Afghanistan, the pictures that we see coming out of the elections, how hard people are fighting to make sure that they have an election process, that they have a voice. You see the people who have traveled so far on foot to be able to cast their votes. This is a really important right that we have and a responsibility. So being able to have an impact on local matters, on federal matters, being able to express one's voice and not wasting that opportunity that in many areas of the country is suppressed, that for many, many years has been discriminated against certain people and that right has been withheld from them. These are matters that directly influence our lives, whether it's roads, education, your health insurance, and whether that actually delivers anything to you, individual rights and minority rights. And it's every single matter that anyone can think of from the moment that you're waking up and to the moment that you're going to bed. All of these are impacted by people who you're voting for. بسیار خوب، تشکر دکتر هاشمی. فرشته جان، باز هم سوال بعدی متوجه شماست که چرا احصایی و نفوس مهاجرین افغان اگر در موردش معلومات بدین که چی اهمیت داره؟ چرا نه؟ هزار دفعه. مصطفی جان بابک یک ریسرچ پروژه ساخته و اولین افغان است که در امریکا این ریسرچ کرده و رفته شار به شار در امریکا همچنان نفوس افغان ها را دیده که چند است و همچنان دیده که در چی رقم جایا کار میکنن، چی وظیفه دارن و وقتی که امی ریسرچش تکمیل شد و درس زیر خواندیم خبر شدیم که 4 لک افغان وجود داره در کشور امریکا و مخصوصا کلانترین یا بزرگترین نفوس افغان ها که هست در شهر کالیفرنیا است. در کالیفرنیا تقریبا 130,000 دانه افغان زندگی میکنه فعلا، شاید کم شاید زیادتر اما تقریبا.
و بسیاری جی او تی وی امی get out the vote کمپینا که هستن زیادتر فوکس خود به کالیفرنیا توجه کردن برای که گفتن که مثلا اینمی جای است که چون نفوس زیاد است اینجا تاثیرات زیاد می باشن و بسیار یک گپ کلان که اولین دفعه است که شده که بالت کالیفرنیا دری و پشتو ترجمه شده هر پروپوزل از الف تا زی تا یار نشسته و اکسپلین کردگیش است که افغانا بفهمن که ما رای برای چی میدیم این یک تاثیر است دوم چیز است که در این راپور آمدم که ببینه هر سال که افغانا در امریکا آمدن اونمو نظر که دارن راجع به سیاست اونمو تاثیر داره مثلا اگر در سال 1970 تا سال 1979 پیش از جنگ آمده باشه تکنوکرات که آمده بودن در شهر امریکا و یک نظر سیاسی دارن بعد از او که نفرایی که در بین وقت جنگ روسا آمدن و یک نظر دیگه خاص دارن این حاله که یک جنریشن نوه ویو امیگرنت نوه SIVs آمده و خیلی نظرات دیگه دارن و این بسیار مهم است که ما بفهمیم که چرا افغانا برای کی رای میدن و چرا میدن بسیار یک پیشرفت دیگه که ما از این خبر شدیم که افغانای ما تاپ ترین چیزی که توجه و وظیفه دارن در بزنس است این حال بزنس راسن به اقتصاد و اکانومی از این مملکت رول داره و باید است که وقتی که سعی میکنیم و درس انتخابات در امریکا راجع به افغانا میبینیم باید است بفهمیم که افغانا وظیفهشان چی هست از اون خاطر مهم است که ما این رقم انفورمیشن داشته باشیم پیش خود و بتانیم که بفهمیم و معلومات داشته باشیم بسیار خوب دوستان عزیز ناگفته نباید گذاشت کسی که از طریق فیسبوک میبینین اگر برنامه را شریک بسازین در صفحهتان در شروع فراموش کردم بگویم بسیار خوشحال میشم از پیشتن به خاطر که امی آخرین کوشش خود هم میکنیم که اما تنهای ما معلوماتی که دارن میخواین داشته باشن به گوشن برسانیم متاسفانه که لاین های تلفن ما نقص پیدا کرده گرفته نمیتونیم اما اگر در صفحه فیسبوک شما سوال مینویسین میتونین که یا از طریق مسنجر اگر سوال مینویسین من سوالایتون میتونم بخوانم بر میمونای عزیز و آقای ترین آل شما را زحمت میتیم اگر لطف کنین در مورد بک‌گراند و هدف African American for Biden اگر صحبت کنین معلومات بدین خوش میشم بسیار زیاد تشکر مریم جان مریم جان برای شما و بینندگان عزیزتان میخوایم بگویم که ما در یک واقعه هستیم که یک انتخاب داریم انتخاب بین از دو حزب امسال در 3 نوامبر انتخاب بین از دو حزب و بین از دو نفر در ریاست جمهور است حزب ریپابلیکن و حزب دموکراتیک پارتی و دو نفر دونالد ترامپ و جو بایدن بله این حال ما فرضاً من عیس افغان ها من عیس مسلمان ها افغان ها هرچی که باشیم و هرچی که خود آیدنتیفای میکنیم ما باید ببینیم که ارزش های ما چی است و ارزش های ما نزدیکتر برای کدام نفر است و ارزش های ما نزدیکتر برای کدام حزب است برای حزب ریپابلیکن است یا برای حزب دموکراتیک بله ما مریم جان و ما نادیا جان فرشته جان و یک چند از کالیگای دیگه ما یک جای شدیم گفتیم که ارزش های ما که استک من حیث افغان ها امریکایی ارزش های ما که استک نزدیکتر برای جو بایدن و حزب دموکراتیک استک از خاطر چی؟ چرا؟ ما فکر میکنیم که دموکرات ها که هستن نزدیکتر برای ارزش های فردی و برای خصوصا برای کسای immigrants کما که انگلیسی هم گپ میزنم the values of inclusion of immigrants the values of inclusion of diversity the values of inclusion of women's rights of minorities rights the value of inclusion the values of healthcare as a right
for all people, for every American, the right to have access to health care, the right to have access to a free and fair voting and electoral process, the right to have access to social services. Mariam John, we have a community that is aging. Our parents that came to this country, they brought us here. They worked very hard. Many of them who don't have 401ks and retirement accounts and investment properties and the stock market and are not invested in the stock market. They came, they left their life in Afghanistan and came to this country and worked really hard. And many of them rely on Social Security. Many of them rely on Medicare, on issues that really impact their lives on a daily basis. And so we believe that our values are closer to the values of Joe Biden and Kamala Harris and the Democratic Party because those are the issues that they care about. They have of course, announced that individuals who are they want to reduce the age of Social Security from 65 to 60. They want to expand Medicare. They want to ensure that there is more funding that goes to states for public housing, for things that really impact many of the vulnerable aspects or vulnerable parts of our community. And so it's for those reasons that we got together and said that since our values align, they align and they're closer when he's dictatas Hizb Demokrati or Joe Biden, we came together and decided to start this group. And we wanted to, of course, raise some money to contribute to the campaign, but also show that Afghan Americans are civically involved and civically engaged. Because the reality is, Mariam John, is that at the end of the day, we can talk about the philosophy of civic engagement. We can talk about the philosophy of voting. We can talk about the philosophy of, where to put our support. But at the end of the day, on November 3rd, the vote and the mobilization of communities will determine who becomes the next president. And it's as simple as that. And so for us, we wanted to get beyond the philosophy of all of that to real investment into communities and encouraging our communities to vote for the values that are closest to us in our culture, in our heritage, and who we are as Afghan Americans. بسیار خوب، بسیار تشکر آقای ترین. لیلما جان از سوال خوبتان تشکر. فرشته جان این سوال برای شماست که لیلما جان پرسیدن که شما گفتین معلومات که در بلد به زبان پشتو دری چاپ شده، یعنی که اینا از کجا به دست آورده میتونین؟ آیا وقتی که اینا رای دادن برن تمام بلدها همش داره و یا یکی اینا باید تقاضای ریکوست کنن؟ از کجا میتونن به دست بیارن؟ چطور به دست بیارن؟ چرا نه؟ هزار دفعه شما میتونین که در ADAP وبسایت برین. با کدام وبسایت؟ در ADAP ما براتون نمیاله براتون میگم. باز در اینی وبسایتی که شما برین نشته می باشه کالیفرنیا بالت. باز در اونجا که شما برین میتونین که او را ببینین. دانلود باید کنن. بله وبسایتش بله. تشکر از سوال خوب. بله میبخشین وبسایتشون ADEPROGRESS.org است. ADE بله PROGRESS.org. یک دفعه دیگه بگوین ببخشین. ADEPROGRESS.org. ADEPROGRESS.org. بله؟ بله. بسیار خوب. باز از اینجا چی رو ببینن؟ باز در اینجا که رفتین یک تب است نوشته است resources. شما که در resources کلیک کنین نوشته می باشه below you will find valuable resources curated by the ADAP team. باز نوشته می باشه در زیرش ballot. کاش که این معلومات یک وقت بر ما از وقت می داشتم که اعلان میکنم در تمام 2-3 هفته پیش هم برام وطنای ما. خب به هر حال بازم better late than never.
و براتون رایی میکنم حتما میتونین شما بازبانین. بله میرا ایمیل اگر کنین با ایمیل که براتون لینک زوم ببخشید در ایمیل که لینک زوم براتون روان کردیم دمو ایمیل کنین که همکار ما در روی صفحه تلویزیون بگذارن به خاطر یک معلومات هزار دفعه ضرور است. تشکر فرشته جان و لیلومه جان از سوال بسیار خوب شما، بسیار تشکر. خب سوال بعدی ما متوجه دکتر صاحب هاشمی است. اگر دکتر صاحب هاشمی لطف کنین بگوین در مورد پیشرفت پروگرس که در مورد افغان امریکن فور بایدن صحبت کنین. Of course, تشکر مریم جان. So this group می گروپ ما که یک جای شدیم اصلا نظر آرش جان بودن و کل ما را جمع کردن and so we're very grateful to him and it's only been a couple of months really as وقتی که ما شروع کردیم فقط یک دونیم ماه میشه. منتها در ظرف از دونیم ما چندین پروگرام تمیم کردیم. اولی که ما یک panel discussion گرفتیم online for the Afghan American community and we were able to bring on one of the advisors to the Biden campaign to join us for that event. So we had on a little bit less than 100 people on an online event that lasted over 2 hours, a very good discussion where we talked about the priorities of the community. Again, we درباره موضوعی که بسیار مهم است برای کمیونیتی خود ما درباره از این صحبت کردیم. And we wanted to make sure that we engage everyone to talk about the issues that really highlight the differences between the two parties that Arishan was outlining that we have to decide between on November 3rd. And, you know, like we were talking about, there are some moral decisions that we have to make as individuals that, you know, decisions that don't necessarily maybe benefit us independently, where we may say, okay, well, this candidate may not benefit me in this regard, but it is the right thing to do. I understand that sometimes that is not the first priority in people's minds, that they may be looking out for themselves. But I would add to the points that Arishan raised is that everyone in this country right now is affected by a pandemic. Everyone in this country is affected by the economy. Everyone in this country is affected by the need for healthcare. And so no matter, you know, where you fall on the political spectrum, we need a president who is not, right now we have a president who is talking about doctors making up COVID deaths in order to earn more money, to make more money. We have a doctor who is refusing to believe the top professionals, the top advisors. And when we talk about the economy, people like to use the economy to really pin the Democrats against the Republicans. But historically, and there are articles that show this, if you take a look back at the economy under Democratic presidents versus Republican presidents, it's not a one-way track that it always does better under a Republican president. And so for people who do have 401ks in stock and hold stock, it won't necessarily say that, okay, a vote for Joe Biden is a vote that's going to doom the stock market. It's not necessarily true. So for all of those reasons, those were some of the topics that were discussed in our conversation. We have raised tens of thousands of dollars, some from the people within our group as well, but many from within the Afghan American community. And the thing that's important, Mariam Jan, that when we raise this money, that is going directly to the Biden campaign. So I know that in our community, we always have concerns about fundraising, but I can tell you that what we did as a group, we established a connection with the Biden campaign. And when we did that, they gave us a link that enabled people to donate, contribute directly to the Biden campaign through that link. But when they contribute through that link, which didn't come to us, but we could see what was being raised, this is money that is tagged as Afghan American money. So if we know that there are 5 people who are out there supporting Joe Biden from our community, when we get together as an identifiable group and we show that we have raised this much money, money is what gets attention in the political process. Really? And together, it's like the metaphor of, you know, one stick versus a bundle of sticks. Which one of those has more power? Which one of those has greater strength when it comes to sitting down with the Biden campaign or the Biden administration, hopefully, and being able to say, not just that, okay, we are here for you,
but being able to then say, we want to also be part of your conversation. We also want to weigh in. And having that bundled together is what gives us that strength. So after we had our own discussion with our community, where one of the senior Biden campaign advisors came on, we then had another event, which was really a powerful event with a very senior advisor to Vice President Biden himself. And in that event, we had Brian McKeon, who is the former Deputy Undersecretary at the Department of Defense and Chief of Staff at the National Security Council. He's had many, many very high-profile positions, but most importantly, I can communicate to you that he is the senior advisor to Vice President Biden. So we were very lucky to have this session with him and it was right before the third presidential debate. So he had to cut us off right at the 1 hour mark, but we were able to communicate. آوازتان چی شد نمیفهم. آرشیا جان فریز شدن. ببخشین دوست عزیز که قدسی جان بها کاکر بس مسنجر پیامتون دیدم. من شما را در صفحه فیسبوک تگ کردم. امیدوارستم که حالا بتونین دیده ببینین. اگر دیده میتونین از طریق فیسبوک یک تامز اپ بتین خوشحال میشم. آواز مرا خب دوباره ببخشین که دکتر صاحب هاشمی که یک 30 ثانیه آخر صحبت شما را ما نشنیدیم. و دوستای عزیز ارجمند، شما در برنامه امروز با ما دکتر نادیه هاشمی، نادیه جان که یک چهره شناخته شده و فعال هستند و همچنان زوم انده اثر پس چی کنین بخیالم که ببخشین که همیشه زوم ما یعنی unlimited است، ولی این بار نمیفهم که چرا بعد از 40 دقیقه تمام شد. دوباره براتون لینک میفرستیم، انشالله که امرایتان می باشیم. و دوست عزیز اگر شما یه وقت خوب است که آرس جان ترین و فرشته جان طیب و دکتر صاحب نادیه جان هاشمی با ما هستند در مورد انتخابات و این آخرین چانس ما شماست که باید متوجه باشیم که تنها به آینده خود فکر نکنیم، بلکه به آینده همه فکر کنیم که چی به مفاد همگی است و مفاد همه را مد نظر گرفته و آینده مملکت خود سرش فکر کرده بعد از او باید رای بتیم. و همچنان فرشته جان طیب گفتن که در صفحه البته کسایی که به فیسبوک میبینن فرشته جان یک لینک دادن که به زبان دری و پشتو هم بالت است. شما وبسایتش هست adeprogress.org/resources resources/California-propositions-2020 که البته کسایی که فیسبوک ندارن اگر اینو نمیبینن باز لطف کنن. اگر هرشی جان شما هم یک از صفحه ما اگر امور یک کاپی این پیست روی صفحه تلویزیون کرده بتونین که بیننده های ما اگر امکانش داره براتون خوش میشم. خب با زوم هستن آناز یا نه کار میکنیم سرش. بسیار خوب. و دوست عزیز شما هم اگر سوال دارین در این قسمت میتونین سوالایتان. متاسفانه که لاین تلفن ما یک نقص داره که گرفته نمیتونیم لاین رو اما میتونین که از طریق فیسبوک سوالایتان به ما و یا از طریق مسنجر سوالایتان پست کنین. حتما که پاسخگوی سوالات شما هم بیننده های ما می باشه و تا یک دو لحظه بعد میمونان ما دوباره از طریق زوم با ما می پیوندن. باز هم معذرت میخوایم که صورت گرفت، ولی دوست عزیز بسیار ضرور است که ما حق شهروندی خود ادا کنیم در یک مملکت میزبان. وقتی که ما زندگی میکنیم باید که
بدانیم حق خود که به حیث یک سیتیزن و یا شهروند ما چی حق و حقوق داریم و چی چیزا را تنها البته رای دادن موضوع انتخاب رئیس جمهور نیست که ما رئیس جمهور منتخب خود را انتخاب کنیم و ماده های دیگه که از چقدر مهم است، مخصوصا ماده هایی که در ایالات خود ما برای ما سر و کار داره، مثلا در قسمت تعلیم و تربیه و قسمت سکول بورد و همش اینا تاثیر داره بر ما. از اون لحاظ مهم است که باید ما کل چیزا را سرش آگاهی خود اضافه بسازیم و به همه ماده ها بسیار آگاهانه رای بدیم. درست شد؟ بله؟ بله سایت بگذارین. زوم میمونه ما به زوم هستن؟ اما نادیه جان دوباره میخوایم که امروز دکتر سباشمی از طریق مسنجر آوازشون بگیرم برزی که وقت یعنی صرفشه و وقت ضایع نکنیم. Hello? درست. بفرمایین صحبتتان ادامه بدین. بخیالم دکتر صاحب هاشمی هنوز در لاین نیستند مریم جان. تنها فرشته جان و ماستم در لاین زوم. بسیار خوب بسیار خوب. خب فرق نمیکنه، ما دکتر صاحب هاشمی دوباره میگیریم چون ما برای دکتر صاحب از طریق مسنجر زنگ زدم، مصروفشان ساختم. خب میتونیم که دکتر صاحب هاشمی دوباره امروز ما بپیوند. ولی آقای ترین اگر شما بگوین که تاثیر پالیسی های داخلی بالای افغان ها چی است؟ من جان پیش ازی که مثل که پیش براتون توضیح کردم یک کمک پالیسی های دمستک خصوصا فرق بین بایدن و ترامپ است سر افغان ها بسیار تاثیر داره. اولا ای که بعد از افغان ها که مگاب میزنم میگن که بایدن که هستک تکس های ما را بالا میکنه، تکس های ما را بالا میبره. زیاد وقت ما برای افغان ها زنگ میزنیم، برای پاپولیشن مسلمان ها و ماینوریتی ها اقلیت ها زنگ میزنیم، برشان تشویقشان میکنیم که برای بایدن رای بتن. میگن که بایدن تکس های ما را بلند میبره. مگر این یک چیست که متاسفانه گپ صحیح نیست. بایدن خودش گفته و در وبسایتش و نایب ریاست جمهور وایس پرزیدنت کاندیدات کمال هریس اردوشان گفتن که ما تنها تکس های کسایی که بلند میبریم که از 400,000 سالانه زیادتر بسازن. So more than $400,000. If they're making more than $400,000, then we will raise their taxes slightly. But under $400,000, which is the majority of Americans, 87% امریکا از 400,000 یا $500,000 کمتر میسازن سالانه. تکس های از بلند نمیره، مگر تکس های کسای بلند میره که سالانه میلیون ها جور میکنن و توقع دارن، تحملش دارن که بتونن یک ذره تکس زیادتر بتن برای چیزهای مثل هلت کیر، برای سوشال سکیوریتی،
public housing و چیزایی که زندگی مردم روزانه سر زندگی مردم روزانه تاثیر داره. So this notion that Biden will raise taxes on the majority of Americans is completely false. He will not be raising taxes. His policy states very clearly that we will, no American who makes less than $400,000, their taxes will definitely not be raised. And when you look at Afghan Americans, the majority of them, according to statistics, do not make more than $400,000. The ones that do make slightly above it, their taxes will slightly go up, but the majority of taxes will be to the corporations. So when the Trump administration came into power, they reduced the taxes for corporations tremendously. And if you think about it, and your viewers think about it, Amazon, Walmart, these big corporations pay almost zero in taxes every year. The average middle class person who makes $100,000 or $70,000 or $60,000 or $150,000 a year pay almost 30% in taxes, 25% in taxes. But Walmart, Amazon, these places, they pay $0 in taxes in many places. And so they don't pay their full share to society. What happens is when they pay their full share, then we can have things like universal healthcare for the majority of people. We can expand Social Security. We can make sure that our elders have a dignified and honorable retirement. These are things that impact Afghan Americans just as much as they impact anyone else. So on the domestic policy side, there is a very big difference. The majority of people, the way Trump, if you look at how Trump talks, he says that the stock market is very good, it's healthy. Over 50% of Americans are not invested in the stock market. Over that same number applies to Afghan Americans as well. And so the health of the economy, the pandemic, these issues impact us as Afghan Americans every single day. I have two kids, Mariam John, who go to college. And I am worried about the amount of debt that my kids will have at the end of college. And yes, as a parent, of course, I will help them. I will step in and help them. But there's so many Afghan Americans and so many Americans who are worried if my kid leaves college, they have $30,000, $40,000, $50,000 in debt. That's not going to allow them to be able to buy a house quicker, settle down, have a life that is full of dignity, have a life that's comfortable. Someone like Joe Biden has said, what we should do is make sure that if someone goes to an in-state or a state college, they should not come out of that college with debt. And that is something that's very important for Afghan Americans who are generally middle class and who have to pay for college. بسیار خوب. همکار عزیز، آیا میمونه ما رو میتونیم که دوباره با چرای شرنا میتونین بیارین دوباره؟ چیدی؟ خب دکتر سیواشمی، بسیار معذرت میخوایم که در صحبت های شما ما قطع شده، زوم پایان رسید. اگر میخواین لطف کنین صحبتتان ادامه بدین که به کجا بودین، معذرت میخوایم. خواهش میکنم مریم جان. Just to round off, I think what I was saying is the things that we have done during this short amount of time includes not only speaking with the Afghan American community, with senior advisors to the Biden campaign, but also the last thing that I'll say is that each of us have also engaged in smaller ways individually. We have been, with my own kids, I've been sending postcards to North Carolina, for example. With two of my children. So ما شش بودیم مثلا یک 200 postcard نوشته کرده بودیم برای کسایی که در North Carolina هستن، چون North Carolina is a swing state where we don't know if it's going to go to one or the other. So we wrote postcards to encourage the voters in North Carolina to vote. And we didn't tell them who to vote for, but part of it is just civic engagement. Again, برشان گفتیم لطفاً برین در تاریخ 3 نوامبر رای بدین. Many people in our group have been doing phone banking, which means
calling people. It take lists of people who are voters and calling their phone numbers, and the same thing. برشان میگیم که لطفاً برین در تاریخ 3 نوامبر برین رای بتین. And canvassing. So we also have someone who's physically canvassing, which means going door to door and knocking on those doors and engaging with people directly, which some of us have either done in this campaign or have done in previous campaigns, elections, where we've said, you know, knocking on, getting to know people's neighbors or going to other areas of the country, even volunteering, knocking on doors and saying, here is information about a specific candidate, please come out and vote. If you have any questions about the issues, anything that you want to talk about, here's an opportunity to remind people to vote. So all of those things, as well as encouraging our own Afghan American community to please help friends and family, کسایی که بین فامیل هستن به یکی دیگه کمک کنن. مثلا اگه یک کسی نمیتونه به تنهایی خود برن رای بتن، they don't have a car, they don't have mobility، با یکی دیگه خود کمک کنیم که بین فامیل و بین دوستا کلگی بتونه برن رای بتن. بسیار زیاد تشکر دکتر هاشمی عزیز. و آقای ترین اگر لطف کنین در مورد آینده ارتباطات امریکا و افغانستان اگر صحبت کنین بر ما چی فکر میکنین؟ بله مام جان، بسیار زیاد تشکر. و این موضوع که هست بسیار مهم است، برای ما بسیار مهم است از خاطر افغانستان که است مریم جان و علاقات بین امریکا و افغانستان که است در یک جای بسیار اساسی است. ما میفهمیم که در دوحه آله بین پیس تاکس، گپ‌های صلح بین طالبان و حکومت افغانستان آله در جریان است و ما افغانان و کسایی که در افغانستان فامیل داریم یا فامیل که نداشته باشیم، افغانستان در قلب ما یک جای بسیار خاص داره و میخواهیم که او خاک مظلوم و خاکی که 40 سال آره او خاک جنگ جریان داره، میخواهیم که یک آرامی بیاید، یک صلح بیاید که برای مردم مظلوم افغانستان آرامی باشه و بتونن که زندگی خود پیش ببرن و آینده خود بتونن خودشان بسازن. این برای ما بسیار مهم است و خصوصا برای کسای ما که در این گروپ Afghan Americans for Biden که هستیم، ما میخواستیم که این نقطه را یک نقطه بسیار مهم در اجنده ما باشه و مثل که نادیا جان گفته که ما تانستیم که کدی براین مکین یکی از سینیور پالیسی ادوایزرهای بایدن که کدی بایدن از وقتی که بایدن در سنت بوده کدازو یک ملاقات داشتیم 15 نفر از کمیونیتی ما از کمیونیتی افغان امریکنز که ششتیم برای یک ساعت که گپ زدیم درباره آینده افغانستان و آینده علاقات امریکا و افغانستان و نقطه‌ای که گپ زدیم گفتیم که ما می‌خوایم که افغانستان اول خود می‌خوایم که در افغانستان صلح بیاید، مگر یک صلح بیاید که ارزش‌های ما به طور افغان امریکنز ارزش‌های ما در او قایم باشه، حقوق زن، حقوق اقلیت، حقوق کسانی که در افغانستان در وقتها سرشان ظلم شده، یک دموکراسی صحیح که مردم بتونه رای خود بده و پرس فریدمز، حقوق جورنالیستا و این چیزا برای ما بسیار مهم است و یک افغانستان هم میخوایم یک آینده افغانستان که باشه که این چیزا در دست کسی نباشه که این چیزا را از پیش افغان ها پس کنن. And so we've seen in the past that Afghans have been through all of this difficulty. We saw what the Taliban did from 1996 to 2000 when it came to women's rights, when it came to the right of minorities, and all the freedoms that we as Afghans cherish and want now. And so we discussed this with the Biden campaign. The Biden campaign told us, they gave us a few assurances. Number one,
that our voices will be heard in this process, that we will continue to engage them, that historically the voices of Afghan Americans were not involved in the policy-making process, that will change. And that is something that us here on this call and our colleagues are going to work hard to make sure it happens. Number two, the second thing that we asked for them and we hope that we will achieve is a strategic realignment of Afghanistan policy. If Biden is elected, he will do a strategic realignment. Right now, many of us feel that the Taliban have the upper hand when it comes to the peace talks with the government. We want to make sure that dynamic is changed, and that if the Taliban really want peace, that they have to respect the rights of women, they have to respect the rights of religious minorities, they have to respect the rights of ethnic minorities, and those are non-negotiable. What we've seen, unfortunately, in the past year or two is that those rights are slowly being negotiated by this administration. I do not believe that this president cares about the rights of women in Afghanistan or the rights of minorities or what happens, because all he wants is the troops to come back and for him to be able to tell the American people that that's it, we're no longer in Afghanistan, and to leave the Afghans to deal with this on their own. We want a troop withdrawal. Yes, we want the troops to leave Afghanistan, but we want it to be done in a manner that's responsible, that doesn't create a power vacuum that creates another civil war and persecution. Because with all of the challenges and difficulties in Afghanistan, there also has been some progress. Not many people know Afghanistan is the most progressive when it comes to press freedom of expression and press freedoms in that region. More than any other country, Afghanistan is a democratic nation in a place where there's dictatorships and theocracies, and so we want an Afghanistan that is for all Afghans. We want an Afghanistan, and so we believe that is something that we will fight for with the Biden campaign, and we will fight for after if he wins. But we think that there needs to be a realignment of that process. بسیار زیاد تشکر آقای آرسترین از لطفتان. از عرصه میمون عزیز و گرانقدر از تشریف آوریتان که از طریق زوم هم ما بودین و از معلومات خوبتان از اینکه لطف کردین و حاضر شدین که در برنامه حساب بگیرین. بسیار تشکر، ممنون، سپاسگزارتان هستم. ولی متاسفانه که وقت برنامه به پایان رسیده و اگر یک پیام بسیار کوتاه و زود دارین بفرمایین، در غیر از او با شما خداحافظی میکنین. بفرمایین. دکتر سباشیمی، شما کدام گفتنی دارین پیام آخر؟ تشکر مریم جان. نه، برای از شما زیاد تشکر، یک جهان تشکر که بازم این پروگرام پیش بردین. پلیز everyone لطفاً رای بدین، می عقدتان است، میره از دست نتین. لطفاً رای بدین. تشکر بسیار زیاد. چون وقت تمام شده متاسفانه ناگزیر هستیم که با شما خداحافظی کنیم. دوستای عزیز ارجمند، باز هم از این عقدانه که دارین که حق مسلمتان است استفاده خوب کنین و رای بدین که برای نفع عوام باشه، برای همه مفید باشه. خب دوستان عزیز ارجمند، باز هم از اینکه برنامه رو دیدین ممنون، سپاسگزار از شما و از میهمانان عزیز دوباره فرشته جان طیب، دکتر سبنادی جان هاشمی و آرس جان ترین، جهان سپاس و با تشکر مجدد از شما بینندگان عزیز که همیشه برنامه ها رو پشتیبانی میکنین و از همکار عزیزم برنامه امروز به اینجا به پایان میرسانیم. تا هفته آینده خداوند یار و مددگار و باید یک دعای خیر کنیم که خداوند خیر همه دنیا و امریکا و افغانستان و همه گیره به نتیجه این انتخابات پیش بیاره. خداحافظ. توانا بود ارکی دانا بود، ز دانش دل پیر برنا بود.